ایران به بدعهدی آمریکا روی تاریخی غیر قابل احترام امریکا در رعایت قوانین بین‌المللی. چی اینو اجازه ده؟ چی زدیم شما هم میخوایم بازی هی کجا؟ میخوام بیایم بازی کنی. شما حق واسه این زمینه ندارین. اینجا مال همه. اینجا فقط واسه قوی‌تراست. قوی‌تر باشه مسابقه میدیم. مسابقه میدیم. دشمن سیاهی هستی، اهل حقی اهل نور، اهل نوری مهربونی بی غروری ما غیور، چون غیوریم به فریب و حرف زور تن نمیدیم، با یه دوست میمونیم و فرصت به دشمن نمیدیم. میدونیم میشه حقیقت تک و تنها بمونه، دل آدم آخر دراهی و جا بمونه. میگیم اون دینی که با دنیا بره دین نمیشه، عاشق واقعی خالص نشه گلچین نمیشه. پسر علی یه روزی تنهامون، محال این قصه تکرار بشه، پسیم نذاریم یارمون دیگه بیار و علمدار بشه. عاشقیم یه وقتا که حسین حسین میگن همه، زیر لب حسن حسن میگیم به عشق فاطمه. واسه دنیا رو به منصبی قدم نمیذاریم، توی میدون واسه یه حق چیزی کم نمیذاریم. ماجرای آدمای بیمرامو میدونیم، راز تنهایی و غربت امامو میدونیم.